بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. بحث ما که سلوک اجتماعی بود، با این مقدمه شروع کردیم که اساساً سلوک چیه. دو سه جلسه 4 جلسه ایستادیم بحث سلوک رو کردیم که خلاصش رو عرض میکنم که پایه بحثای بعدی ما بشه. عرض کردیم که اساساً در مسئله سلوک دغدغه خداست و دغدغه کار خدایی کردنه، جلب خوشنودی خداست و در عین حال این معنا نیازمند حذف تعشقات و تعلقات، یعنی اون چیزایی که ما گاهی گرفتارش میشیم نمیذاره آنگونه خوب به سمت خدا حرکت کنیم. موانع آدم میره جلو میبینه دیگه، تا آدم میاد یه کار معنوی نابی رو نسبت به خدا کنه میبینه فلان مسئله مانعشه، فلان علاقه ای که داره مانعشه. علاقه اش رو عرض میکنیم، تعلق درونی رو عرض میکنیم، میبینه مانعش باید برداشت، میبینه با شهوت نمیتونه، میبینه با حسد نمیشه، میبینه مثلا با انانیت نمیشه، میبینه نمیشه. چیکار باید بکنه؟ باید این حذف این قیود و تعشقات رو بکنه. و در کنارش این کاری که باید انجام بده یک عمل قلبی باطنی هست کاملا، یعنی اینها باید از دل گرفته بشه و سیری رو باید در دل طی کنه تا به خداش بخواد برسه و توجه باطنی میخواد، حرکت باطنی میخواد. اینم توش هست. از طرفی هم از یک جهت یک سیر باطنی است، یعنی فقط توجه باطنی است. آدم احساس مدام بدم باید در باطن جلو بره، درست مثل یک مسیری رو که ما انتخاب میکنیم میخوایم بریم. این مسیری رو که میریم هر قدمی که برمیداریم مقصد نزدیک میشه، مقصد شفافتر میشه. اینجا هم همینجوره، یعنی به سمت خدا رفتن از این دست امور رو هم در خود دار. پس باید یک سیر باطنی باشه و یک سیر کمالی که کمال نهایی هم اینه که ما به خدا برسیم، جلوات حق باشه، خدا برای ما جلوه کنه، با خدا تعامل کنیم، به جنت صفات برسیم، جنت ذات برسیم. حالا اونا بحثایی است که بعدا شاید تو لابلای صحبت ها بهش اشاره‌ای بکنیم. و شریعت اصلش ما رو خواسته اونجا ببره. قد و قامت انسان اونجاست، قد و قامت طلب انسان تا اونجا هاست، اصلش این. خب اینا رو باید برسیم. این در سیر باطنی دنبال همچی چیزایی است و از یک جهت میشه گفت کلش یک زیست موحدانه است. سلوک یک زیست موحدانه است. اینا رو گفتیم، توضیح دادم. یک زیست توحیدیه، یعنی آدم در اینجا داره زندگی میکنه ولی توحیدی زندگی میکنه که تو لابلای این بحث هم فی الجمله برخی از اینا رو هم اشاره کرد. خب اینها رو گفتیم و بعد از اون رسیدیم به این شد سلوک. خب چون این سلوکی رو با اندیشه اجتماعی میخوایم جمع کنیم چی باید گفت؟ اینجا بودیم، یعنی سلوک اجتماعی. سلوک اجتماعی رو با این سوال مطرح کردیم، شروع کردیم و در واقع اصلش اینه اگر کار باطنیه یعنی باید از بیرون ببریم و اگر از بیرون باید ببریم یعنی باید از اجتماع ببریم، از جامعه ببریم، از همه ببریم تا بخوایم به درون برسیم. اینه. و اگر این باشه معناش اینه که یعنی در واقع سلوک با اقدام اجتماعی اینها سازگار نیست، با حرکت اجتماعی سازگار نیست و در جامعه اصلا نباید شکل بگیره و در حرکت اجتماعی نباید شکل بگیره. این سوالی است که مطرح میشه. ولی سلوک اجتماعی میخواد بگه اتفاقا سازگاره، یعنی میشه اقدام اجتماعی کرد و حتی پر اشتغال ترین حرکت های اجتماعی رو داشت و در این حال سلوک کرد. این دنبال این بود و گفتیم
کف کار اینه که بگیم سازگاره، ولی سقف کار اینه که اصلا بگیم نه، دین گفته که اصلا باید اینجوری سلوک کنید، برید توی جامعه باشید، در جمع باشید ولی با خدا باشید، که حالا باید این رو توضیح بدیم چی کار میکنه دین و راه رو اینجوری نشون داد و راه اصلی رو این عرضه کرد. انشاءالله بعدها من شاید بیان علامه طباطبایی رو به عین عبارتش بیارم براتون بخونم، ببینید چجوری علامه طباطبایی اون بزرگ عارف دوره خودش، همین دوره متأخری که بودن، چجوری به معنا کرده. خیلی عالی. انشاءالله عرض میکنم شاید بیارم متنش حتی بخونم که ببینید چجوری تعبیر میکنه و میگه دین اینجوری عمل میکنه و واقعا هم همینه، دین این شکلی عمل میکنه. خب این سوال مطرح شد، به تعبیر دیگر سلوک اجتماعی میخواد چه کار کنه، چجوری میتونه سلوک رو با جامعه جمع کنه. برای این بحث ما احتیاج داریم به بنیادها، مبانی که اندیشه سلوک اجتماعی رو تحمل کنه و بتونه این رو توضیح بده و پایه ذهنی کار ما باشه، پایه به اصطلاح رفتاری ما، اون عمقی که به رفتار تبدیل میشه پایه رفتاری ما باشه. اینها رو باید درست کنیم. لذا این عنوان رو دادیم بنیادهای سلوک اجتماعی. در این بنیادهای سلوک اجتماعی دو بنیاد رو تا به حال توضیح دادم با اون مقداری که لازم بود در این بحث بگیم و الا بحثاش مفصله. ما به اندازه‌ای که بتونیم این بحث خودمون رو اداره کنیم و در ذهنیت سروران، در اندیشه سروران این مسائل جا بگیره تا بعدها بتونیم ازش نتیجه بگیریم، بعدها برسیم به خردریز بحثا. بنیادهای اندیشه سلوک اجتماعی دو تا رو گفتیم. یکی این بود که اساساً دین حتی در آنجایی که قرار دنیا و اجتماع ما را سامان بده و تشریعاتش برای این معناست، همونجا اشباع توحید کرد، یعنی راحت همونجا توحید را آورده. یعنی حتی به اصطلاح دنیایی ترین تشریعات دین توش توحید اشباع شده، بلکه شاید بعدا من بگم توحیدی ترین حرکت دینی است. حالا میرسیم عرض میکنم، دقت میکنم. این رو اصلش با این مقدمه شروع کردیم که اساساً دین هر دستوری که میده 3 ساعت توش هست، هم دنیا رو میخواد درست کنه، هم آخرت رو، هم فوق آخرت یعنی توحید رو، معنویت رو، اون مراحل نهایی ناب توحیدی رو میخواد درست کنه. این 3 تا رو با هم میخواد. هر دستور، یعنی هر دستور که میده ولو دستور اجتماعی باشه برای سامان دنیا باشه توش این هست. اینو توضیح دادیم، یک مقدمه. و این مقدمه مهم نیست، یعنی کسی این رو بفهمه اصلا میگه خب بله پس دین تو همون جایی که قرار ما رو به دنیا و اجتماع بکشونه همونجا هم توحید رو اعمال کرده. چند نمونه رو گفتیم و گذشتیم. دومین مقدمه‌ای که عرض کردیم یا دومین بنیادی که عرض کردیم، بنیاد اندیشه سلوک اجتماعی، مسئله بندگی بود. عرض کردیم اصلا مخ دین، مغز دین، راه اصلی دین، صراط مستقیمی که دین عرضه میکنه بندگی. یعنی اونی که اصلش از ما میخواد اینه بنده باشیم، بندگی کنیم. بندگی معنای واقعیش یعنی صحبت فقط این که من سجده کنم و فقط نماز بخوانم و نگیم بندگی. حقیقت بندگی یعنی عبادتی که ما معمولا تا میگیم عبادت معمولا نماز به ذهنمون میاد، باید تبدیل شه به عبودیت. با این ادبیات فارسی که ما میفهمیم عبودیت رو غیر از عبادت میدونیم، یعنی بندگی کردن اصل اون چیزی است که دین میگه ان اعبدونی هذا صراط مستقیم. و بعد عرض کردیم چون این بندگی تا شما مطرح کردید، این بندگی ساعتی دون ساعتی نیست. یعنی شما تو جامعه هم هستید بنده اید و بنده باید باشید، تو خلوتتون هم هستید بنده اید و باید بنده باشید. تا این قبول کردید این اندیشه بندگی میگه همه جا من باید بندگی کنم. این نیست که من فقط تو پستوی خانه باید بنده باشم، بیرون نباید باشم، همه جا باید بنده. تا این ادبیات بندگی رو میگید به اون نوع عالی بندگی که عرض کردیم، طبیعتاً یعنی دعوت به توحید ناب کردن. اصلا سلوک یعنی همون نوع عالی بندگی که بازم ما اشاره بعدها خواهیم کرد. این شد مقدمه دوم و بنیاد دوم. امشب میخوام به بنیاد سوم بپردازم. این بنیادی که الان دارم عرض میکنم یک بحث مستقل خودش، ولی به درد بحث ما میخوره. همچنان که بحث بندگی خودش یک بحث مستقله،
واقعا باز همچنان که اون بنیاد اول خود یک بحث مستقل، ما به اندازه که احتیاج داریم تو این جلسات بهش اشاره میکنیم. میخوام یک نکته رو بگیریم، ذهنیت خودمون رو درست میکنیم. بازم این مسئله‌ای که دارم میگم به عنوان بنیاد سوم، باز در حوزه عمل و رفتار و دستور و به اصطلاح باید و نباید هاست. اینجا رو دارم بیشتر اشاره میکنم. حالا انشاءالله بعدا میگم افزون بر این بنیادهای نظری هم باید توجه کرد. این بنیادهای عملی بود، بندگی کردن و اینکه حتی در اون اقدام اجتماعی که کار عملی است چجوری میشه توحید رو قرار داد. این دوتا رو گفتیم دو بنیاد. الان این بنیاد سومی که عرض میکنم باز تو حوزه عمله و اون چیه؟ بحث روح عمل. روح عمل یه ادبیاتی است که باید روش کار کرد و انصافا در جای خودش یکی از بحث‌های جدیه. یعنی ما در قرآن اگر نگاه کنیم ما رو دعوت به ایمان کرده و عمل صالح. هم در باب ایمان باید خوب بشنویم، هم در باب عمل. یکی از اون بحثایی که تو عمل باید بشنویم همین روح عملی است که الان میخوام بهش اشاره میکنیم. اشاره در حدی که بتونیم یکی دو جلسه پیش ببریم و الا مفصلش باید در جای خودش. ما اینا رو در مباحثی که تو قم داشتیم عرفان در وادی عمل اونجا توضیح دادم، مفصل این روح عمل رو توضیح دادم، ولی در حد این که ما اینجا احتیاج داریم دارم عرض میکنم. و این بیشتر برای اینکه ذهنیت داشته باشیم. روح عمل تا گفته میشه، ببینید ما عمل خیلی انجام میدیم، هممون داریم عمل انجام میدیم، حتی عمل خوب انجام میدیم، عمل صالح انجام. ولی بحث روح عمل مسئلهش اینه همه اعمالی که انجام میدیم یکسانه. منم 2 رکعت نماز میخونم، تمام اونچه رو که امیرالمومنین انجام داد من انجام میدم. سبحان الله گفته منم میگم، هرچه امیرالمومنین گفت. ولی 2 رکعت نماز من با 2 رکعت نماز امیرالمومنین یکسانه؟ بنده خدایی گفت من حاضرم، همه میگیم حاضرم تمام اعمال و نمازهامو بدم 2 رکعت نماز امیرالمومنین رو بدم. خب چه فرقی داره؟ امیرالمومنین هم داره همین سبکی نماز میخونه که منم یاد گرفتم از او تقلید میکنم مثل او میخونم. فرق چیه که باعث میشه 2 رکعت نماز امیرالمومنین با تمام نمازهامون به اصطلاح میتونه مقابله بشه؟ بلکه ما برد کردیم اگر 2 رکعت نماز امیرالمومنین رو بدیم. یقینا اصلا تمام شده است. بنده خودمون 2 رکعتش داشته تمام شده است همه چیزش. حالا چی میگذره که این 2 رکعت نماز امیرالمومنین از ما جدا میشه؟ این بحث روح عمله که الان میخوام وارد بشم بهش اشاره کنم. اون چه که باعث میشه سطح عمل که یکسانه، که یعنی امیرالمومنین اونجوری که نماز خونده خب ما هم یاد میگیریم مثل امیرالمومنین میخونیم. حالا امیرالمومنین اگر 10 دقیقه 2 رکعت رو میخون مثلا میگن، خب ما میشیم 10 دقیقه میخونیم مثل اون. ولی آیا میشه نماز امیرالمومنین؟ نه. چیه اون روح عملی که این رو جدا میکنه؟ و این رو باید خیلی جدی در نظر بگیریم. روح عمل که این ادبیات رو که میگیم، ببینید هر عملی که ما انجام میدیم یک پشت صحنه ای داره، یک منطقی داره، یک اصلی داره که تبدیل به این میشه. بذارید من چند تا مثال عرض کنم واضح بشه. قرآن در باب منافقان میگه اینا نماز میخونن اما با کسالت نماز میخونن. خب این نماز خونده دیگه، این منافق نماز رو خونده دیگه، همین نمازی که ما میخونیم هم خونده، ولی قرآن میگه با کسالت میخونه. این چه مشکلی داره؟ پشت صحنه‌اش چیه؟ من دارم چی کار میکنم؟ حالا یکی بیاد بگه من نماز میخونم با جان و دل هم نماز میخونم، چی میگذره که فرق پیدا میکنه؟ اون نکتهش اینه، اون منطق پشت صحنه عمل، اون روح عملش خیلی فرق داره. و الا ظاهر عمل که مثل اوست. که همین منافق هم اصلا با هم تو یک صف جماعت ایستادن، یه منافق و یک مؤمن کنار هم ایستادن، هم دارن شبیه هم میگن و تمام میشن میکنن، در از 5 دقیقه دارن نماز رو میخونن تمام شد. ولی فرق کجاست؟ که خدا از یکی قبول میکنه یکی قبول نمیکنه. روح عمل. بذارید همین روح قبول میکنه رو گفتم به این اشاره کنم. در قرآن آمده در باب حابیل و قابیل، هر دو قربانی دادن، از قربا قربانن، هر دو قربانی دادن. قربانی که گفته میشه منظورشون یعنی یک
عمل بر اساس اینکه بخوان برای خدا بدن رو میگن قربانی، در تعبیر قرآن اومده. نه یعنی گوسفندی رو قربانی کرده باشن، حتما لزوما معناش این نیست. از قربا قربانن، هر دو اومدن چیز رو برای خدا پیش فرستادن. خداوند میگه از یکی قبول کردیم، از دیگری قبول نکرد. از هابیل قبول کرد خدا، از قابیل قبول نکرد. خب هر دو که قربانی دادن، چرا خدا یکی رو قبول کرد یکی نکرد؟ یادتون باشه تمام این تعابیری که شنیدید که قبولی اعمال، قبولی نماز، قبولی روزه، انشاءالله نمازت قبول باشه، این تعابیری که این قبولی لطفش همین بحث روح عمله. دقت میکنه از قرب و قربانن فتقبل من احدهما ولم یتقبل من الاخر. از یکی قبول شد یکی قبول نشد، از هابیل قبول شد از یکی نشد. تا چون این شد قابیل گفت من تو رو میکشم، خدا از تو قبول که از من قبول نکرد، لقتلن نکرد. اون در جواب گفت که انما یتقبل الله من المتقین، خدا از متقیان میپذیره. یعنی تو حالا اون قربانی که میخواست، مثلا میخواست گندم بده یا مثلا میخواست گوسفند قربانی کنه، هر چه باشه، گندم که میخواست بده رفت ببینه کدوم گندمش از همه گندم پستری است، با خاک زیاد آمیخته است و مشکل داره، او رو گرفت داد قربانی. اما حالا اون هابیل اومد قربانی کنه، چیه؟ مثلا گوسفندی میخواست قربانی کنه، گفت من بهترین گوسفندمو میخوام بدم. این فرقش چیه؟ هر دو که دارن انجام میدن، ولی یکی با جان و دل داره انجام میده، یکی با کراهت. یکی میخواد فقط رفع تکلیف کنه، یکی میخواد نه، از دلش اظهار ارادت به خدا کنه. اینجا ما میگیم چی میگذره از هابیل؟ کاری که انجام داد با جان و دل انجام داد. این انما یتقبل الله من المتقین دو تفسیر داره، من یک تفسیرش الان دارم اشاره میکنم، یه تفسیر دیگه هم داره، اون هم درست، هر دو درست، ولی این تفسیر رو من الان مد نظرم هست، به این شکل میخوام بگم. تعبیر اینجوریه، هابیل میگه که بابا من اونی که دادم واقعا رعایت جانب خدا رو کرد، لحاظات تقوایی که با درش نظر میگن در نظر گرفتم و انجام. تو اومدی چیکار کردی؟ فقط این تکلیف رو از سر بگذرونی. خب حالا که خدا گفته باشه، من میرم حالا یه گندمی که دارم ببینم کدوم گندم پستر، اونو میگیرم میدم، اونی که به دردش نمیخوره اونو میگیرم قربانی. از قرب و قربانم به این اشاره میکنه و بحث قبولی رو مطرح میکنه، قبولی رو به تقوا گره میزنه. روح عمل فرق داره اینجا. اون روح عمل خیلی برای ما معنادار، یعنی کل وضعیت رو تغییر میده. بعداً میشه بیشتر توضیح داد، ولی اصل لطف مسئله اینه، باطن عمل اونی که داره تصمیم میگیره، اونی که داره نیت میکنه، اونی که بر اساس اون نیت عمل میکنه، اون نیت چقدر خالصه، چقدر پاکه، چقدر عالیه یا چقدر ضعیفه، نازله، اون اثر داره در خود عمل. ما ظاهر عمل رو میبینیم یکسانه. الان ما خود با هممون میدونیم اگر کسی انفاق ریایی بکنه، انفاق کرده ولی ریاییه، چندان به درد نمیخوره. اما انفاق بکن برای خدا، این خیلی عالیه. چه فرقی داره؟ هر دو که ظاهر انفاقشون هست، که فرقشون اینجاست، اون باطن عمل. اصلا تا این بحث باطن عمل رو میکنه، یادتون باشه اینا از سنخهای مباحث سلوکیه. یادتون باشه همین تعبیری که میکنم جزء بحث‌های سلوکیه. کل بحث، حالا چه حتی در مورد کافر بگید، اینا اندیشه سلوکی توش هست. اون چیه؟ روح عمل و باطن عمله که عمل رو رنگ میزنه و عمل رو جلا میده، عمل رو بالا میبره، گاه عمل رو پایین میاره. این یادتون باشه، این قاعده رو یاد بگیرید. همین انما یتقبل الله من المتقین میشه این معنا رو فهمید و این در همه‌مون باید به عنوان یک قاعده باشه. یعنی ما وقتی میخوایم کار معنوی بکنیم، عمل رو انجام میدیم، بیش از عمل اون باطن عمل رو. حتی گاهی انسان عملی رو انجام میده، میگه اینجوری خدایا دستم بیشتر از این بر نیامد، میخواستم بکنم، کمم بوده، انجام داده، ولی خدا خیلی میپذیره. یکی دیگه آمده داده، توش تبخترم داشته، خدا زیاد نمیپذیره. فرقش چیه؟ در این باطن عمل. بذارید یه مثالی عرض کنم که واضح بشه. دیدید بعضیا خمس میدن،
بندگان خدا زیاد خمسی نداره، فقط این وجه شرعیش که بالاخره باید آخر سال خمس بده رو رعایت میکنه. میده تهش مثلا میبینید گاهی میشه 5000 تومان. امروز اصلا 5000 تومان که اصلا حساب نمیاد دیگه. 5000 تومان. باور کنید همین رو با اون نیت خالصش بده، گاهی خدا از این میپذیره. یکی که میلیاردها هم خمس بده، و خمس باید داد، وظیفه از پابرجاست، ولی توش یک نوع طبخ داره، او رو زیاد گاهی نمیپذیر. نه یعنی بالاخره اون وظیفه‌ش انجام داد، تکلیف ساقط شد، بس تکلیف نیست. بحث رو اون چیه؟ مسئله است که من میخوام بیشتر بهش اشاره کنم. حالا بحث است در مورد خمس که اصلا مسئله عبادی است، باید چه کرد، اون یه بحث جدا کنه. طبخدارم میگم نه اون طبخدارهایی که بخواد کل عمل رو به هم بزنه رو هم نمیخوام بگم، اونجوری هم نمیگم. اینقدر که بله ما مثل که داریم کاری میکنیم حتی اینجوری که نشه اون مسئله شرعی و اینا. خب حالا حضرت امام اون موقعی که در نجف بودند براش خمس می آوردن میدادن که این خمس ها رو. یه بار یکی از طلبه ها اومد گفت حضرت استاد بنده خدایی در فلونجا به من گفت این خمس رو دارم ببر بده حضرت. من دیدم خیلی کم، من دیگه نیاوردم. حضرت من گفت چرا نیاوردی؟ این برکت داره، این نبی که داده. من حاضرم از پول خودم بدم، تو برو دنبال این خمس، اون خمس رو بگیر بیار. یعنی همون مقدار اندک. چرا؟ چون میدونه امام یه لطفی تو این دادنش هست که شاید جای دیگه نباشه. که گهگاهی میشد حضرت امام نسبت به بعضی که طبخدار منظور این نیست که خیلی، یعنی یه جوری برخورد میکرد که خب ما هم داریم کمک میکنیم دیگه. امام با یه شکل دیگه با اینا برخورد میکرد، ولی نسبت به اون اینجور. چرا؟ اون روح عمل. خودمونم هم اینجوری هستیم. گاهی میبینیم مثلا یه نفر با اون به حساب واقعیت داره یه عملی رو انجام میده، خیلی خوشمون میاد، اما از دیگری پذیرفته نیست. بذارید اینجا یه مثالی عرض کنم، باز واضح کنم. میخوام این بحث روح عمل واضح بشه تا بتونم بحث رو پیش ببرم. عطار تو این تذکرة الاولیا یک جریان رو نقل میکنه. کسی که قبلا سابقه خوشی نداشت و بعدا از عرفا و اولیای الهی شد، از اون نام میبره. بعد میگه این شخص یه دوره‌ای توی جهالت محض بود، یعنی همین شراب خوردن و شراب خانه بود، کلا تو اینجور کارا بود، جزو شرابخورهای قهار شهر خودش بود بنده خدا. یه شبی تو همین حالت مستی که داشت عبور میکرد، یک برگه ای دید روی زمین هست، به چشمش اومد این قرآن افتاده اینجا، و اونجا شروع میکنه با همون حال مستی احترام کردن و بوسیدن و گذاشتن روی تاقچه. من اینی که عرض میکنم، من میدونم این همین عادی هر کی بکنه نیست، هیچ چیزی درش گذاشته. حالا اینی که عرض میکنم یعنی واقعا همونجا حرمت قرآن، حرمت خدا، توجه به اون جانب با همه بدیهاش، یک عرض ادبی کرد و این بوسید و گذاشت بالای تاقچه. این کار رو انجام داد. عالم شهر شب خواب میبینه که بجلتنا، برو به فلونی بگو بجلتنا و بجلناک، عظمتنا و عظمناک، تو ما رو احترام کردی، ما تو رو احترام میکنیم، تو نسبت به ما به اصطلاح تکریم کردی، ما تو رو تکریم میکنیم. این تعابیر رو شنید. عالم شهر بیدار شد، گفت من که این شخص رو میشناسم، این شراب خوره، این اصلا این حرفا نیست، این اصلا این حرفا نیست. خواب من از قاس و احلام بی خود خواب دید. دوباره میبینه میخوابه، باز همین خواب رو میبینه که بجلتنا و بجلنا، تو ما رو احترام کردی، ما به تو رو احترام میذاریم، تو تکریم ما کردی، ما تو رو بلندت میکنیم. من اینجا بگم بلند میکنیم واقعا هست. بعضی ها رو من دیدم تو همین شبهای قدر اینها میان، گاهی تو آخر مجلس خودشو در نظر میگه من که کسی نیستم، خدا میبینی. و من دیدم بعضی از اینها از خدا خواستم، خدا ما که بدیم ولی اومدم مجلس تو. همون جلسه شنیده بهش گفتن که ما تو رو بالا میاریم، تو چی خیال کردی؟ تو که اینجور به سمت ما اومدی،
خودتو میشکنی، در خودت بدی میبینی، ولی به سمت من اومدی، مگه میشه من دست رد بزنم؟ شروع کرد. داریم بعضیا اومدن خودشون میگن و بعد دیدن که چی جور اینها رو تغییر داده و همین یک حرکت جانانه‌ای که برای خدا کرد. نان هست، این شخص هم جانانه این کار رو کرد. این عالم باز دوباره خواب دید اینجوری، بازم گفت بابا این ازغاس و احلامه، این حرفا چیه؟ مگه این من میشه شراب خور؟ رهاش کرد. بار سوم که خواب دید، عالم بود دیگه، میفهمید این لابد یه خبریه، اینجوری نیست بی خود خدا این رو هی بیاره و به من اشاره کن. فردا رفت دنبالش، دست و غذا تو همون شراب خونه بود و رفت دنبالش، رفت بهش رسید، گفت فلانی رو بگید بیاد. اونم اون طرف خجالت میکشید، عالم شهر اومده، من برم بگم من تو شراب خونه هستم، خیلی سختش نمی اومد. بعد بهش گفتم بابا این عالم اونجا منتظره میگه بیاد. این رفت بیرون، گفت که تو چیکار کردی؟ گفت من چیکار کردم؟ گفت تو چیکار کردیم؟ همچه خوابو دیدم که ما تو رو احترام میکنیم چون تو ما رو احترام کردی. اون نکته رو گفت، یاد اون شب افتاد، اون احترامی که قرآن کرد و من میدونم یعنی خیلی ناب بوده. یعنی آدم گاهی در عین بدی با خداش میگه خدای تو که خوبی، این قرآن هم خوبه، حالا منم بعدم، ولی احترام تو رو که باید داشته باشم. اون نوع احترامی که کرده بود. بعد بهش که اینو گفت، این همونجا دردم رفت به اون دوستانش تو شرابخونه، گفت دوستان دیگه منو تو شرابخونه نمیبینید. یه لطف روح عمل، اون نکته‌ای که وجود داره اینه، روح عمل. حالا عرض میکنم دیگه من نمیبینید. بعدن اومد و به جایی رسید از عارفان باللهی شد که بسیاری از عارفان دیگر و سالکان زیر پای او زانو میزدن. چی گذشته که به اینجا رسید؟ روح عمل. چی شد؟ یک نکته بود. اون نکته این بود، واقعا جانانه برای خدا احترام کرد. هیچ کس هم نبود شب اینو ببینه، هیچ کس هم نبود که چی کنه. میتونست بهانه مستی هم کنه، کاری هم نداشت. و اون حرمتی که گذاشت، اون نحوی که عمل کرد اثر گذاشت. ما اینجوری عمل داریم، یادتون باشه ما بعضی ها رو با این روح عمل پیدا کنیم، بدانید ابدش خوش میشه، ناب میشه، عملش بالا میره زیاد، همون باعث عنایت او میشه. اینو داریم، قاعده داریم. قرآن کریم تعبیری که میکنه اینه، اصلا ما شما رو آوردیم تو دنیا آوردیم، با حیات و ممات شما رو امتحان میکنیم که چه بشه؟ تا ببینیم کدوم یک از شما برتر است از نظر عمل. تعبیر قرآنیش اینجوریه. آیه دوم ملک، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ما شما رو میاریم تو این دنیا امتحان میکنیم. با چی؟ با همین مرگ و حیات. یعنی همین زندگی ها امتحانتون میکنه تا ببینیم کی بهتر عمل میکنه. احسن و عملا، ادبیات احسن و عملای قرآنی. یک جا گاهی احسن و عملا یعنی عمل حسن همین انجام بده میشن، ولی بعضی از این روایات مشخص به عمل برتر اشاره داره. مثلا همین آیه و مشابه این آیه رو امام صادق اون توضیحی که میده، احسن عملا یعنی عمل برتر. صحبت این نیست که عمل حسن انجام بدن، عمل نیک انجام، نه، عمل برتر انجام. این ادبیات چی میخواد بگه؟ قرآن کریم به میخواد چی میخواد بگه؟ میگه ما شما رو امتحان میکنیم تو این دنیا تا اونهایی که بهتر عمل میکنن. این بهتری عمل به چیه؟ عمل چجوری بهتر میشه، برتر میشه؟ عمل که خب عمل دیگه منم انجام دادم، اونم میگه انجام. خب ما هر دو با هم کنار هم نماز خوندیم، توی صف جماعت همه دارن نماز میخونن، ولی یکی میدرخشه برای ملائکه و آسمان، ولی بقیه شد اینجوری نباشه. چیه این عمل برتر؟ چیه عمل احسن؟ نگفته نمونه این آیه با این توضیحی که این بیانی که قرآن آورده، جناب علامه طباطبایی میگه مثل اصلا فلسفه خلقت اینه که احسن و عملا مشخص بشه تا احسن و جزاء هم درست بشه. اصلا فلسفه خلقت اگه من بخوام تعبیر بکنم میدونی چیه؟ اصلا خدا آورده ببینه کی بالاتر میره، چون مقصودش اون عمل بالاتره. اصلا از ما خواسته بالاتر باشیم. اصلا فلسفه خلقت. حالا من الان که وقتش نیست، در جای خودش حوصله کنید بیان علامه طباطبایی تو المیزان نگاه کنید، آمده
اصلا میدونی چیه؟ یعنی خدا اصلا آورده ما رو که ما رو به عمل برتر، اصلا مقصود است اینه. لذا علامه طباطبایی میگه بقیه مقصود نیستن، بقیه در پی او مطرحن. یعنی اصلا عمل برتر رو اصلا میخواد. عمل برتر و عمل برتر میدونید یعنی چی؟ یعنی اون عملی که خیلی نابناب بشه، خیلی آدم رو تغییر بده، خیلی وضعیت. و اتفاقا اگر به من بگید من بخوام توضیح دقیق بدم، اون عمل برتر رو باید تو سلوک یافت. این رو تو پرانتز بعداً من توضیح میدم، الان بذارید باشه. حالا این رو میگن روح عمل. عمل برتر میشه چطور؟ میگه همین عمل نیست، نه، عمل به روح عمل برتر میشه. این رو امام صادق توضیح داده برای ما. خدا گواه این بیانات امامان ما انقدر اسرار از این اسرارهای باطنی، روحی، معنوی، سلوکی داره که حد نداره. شاید قبول نکنید، ما بعضی از جاها، بعضی از امور یک دو تا کلمه، دو تعبیر، دو آیه، دو مسئله، ولی اینجا گاهی صدها وجود داره و این رو باید توجه کنید. امامان ما به اینا پرداختن و اون رو توجه کنید. اینا اهمیت داره، اینها رو باید فهمید. این رو باید از امام صادق شنید. امام صادق اینجا این بیان رو داره. وقتی از امام صادق میپرسن لیبلوکم ایکم احسن عملا به چه معناست، حضرت میگه معناش این نیست که یعنی زیاد عمل انجام بدی، یعنی مثلا 1000 رکعت بخونی تا بشه این احسن عملا. امام میفرماد اکثر عملا مطرح نیست، زیادی عمل مطرح نیست، خوبی و برتری عمله. تعبیر امام صادق اینه. میفرماد قال لیس یعنی اکثر عملا. این که گفته خداوند من شما را امتحان میکنم تا ببینم کدوم یک از شما احسن عمل هستی، حضرت میفرماد معناش این نیست که یعنی عمل بیشتر، یعنی مثلا 1000 رکعت بخونیم حتما. البته ناگفته نمانه بعضی جاها، این تو پرانتز ربطی به اینجا نداره، ناگفته نمانه بعضی جاها خود زیادی عمل اثر داره. شبای قدر دیدید گاهی 100 رکعت باید نماز بخونید، اومده نه بر خوش حساب، اونها رو من نمیگم، بحثم این نیست. ولی نکته اصلی چیه؟ اکثری عمل و زیادی عمل نیست که باعث میشه یک عمل برتر بشه. خب چی است؟ امام صادق علیه السلام میفرماد ولکن اسببکم عملا، اونی که عملش عمل بهتر، عمل نابتر، مگه بخوام تو تعبیر فارسی بگیم عمل نابتر باشه. خب عمل ناب چیه؟ و انما الاصابه خشیت الله و نیت الصادقه و الحسنه. اونی که به عنوان عمل برتره اون نیت صادقه، نیت پاکه، در نیتش صادق باشه، واقعا میخواست این کار رو با جان و دل انجام بده، خشیت از خدا داشته باشه، خوشدلی داشته باشه در دل عمل. حالا دیگه بحثای عمل برتر و روح عمل رو در جای خودش، ولی اینقدر باید دونست این چی کار میخواد بکنه با این بیان. میخواد این نکته رو بگه اساسا عمل ما میکنیم، ولی بیش از عمل اون روح عمل است که مؤثر، اون باطن عمل است که اثر داره، اون نیتی که توش میاری، اون دغدغه‌ای که داری، اون به اصطلاح خوشدلی که تو عمل نشون میدی. حالا بعدا میگیم اون معرفتی که تو دل عمل داره، اونهاست که این عمل رو جدا میکنه. و همین باعث شده ما خیلی راحت میگیم شهدا همه شهیدن، ولی برخی شهدا خیلی برترن. همه شهدای کربلا عالی هستند، اصلا خیلی عجیب، ولی در بین اونها قمر بنی هاشم میدرخشه. چرا؟ این بیانی که امام سجاد علیه السلام در حق عموی خودشون دارن که عمویم عباس مقامی داره بین شهدا که همه شهدا قبطی مقام او رو میخواد، چی گذاشته درش؟ به من بگید میشه آدم راحت با همین واقعی که بر قمر بنی هاشم گذاشت بفهمه در او چی میگذره؟ خیلی راحت.
نسبت به حجت خدا چگونه معرفتی داره. یه معرفت ویژه داره، یه ادب ویژه داره، یک سبک دیگری عمل میکنه. این خودش خیلی فرق داره. اصلا یکی از معیارها، حالا انشاءالله بعداً در جای خود شما پی بگیرید، مثلا خیلی از افراد به امام معصوم نزدیکند، ولی باز در بین معصومین بعضیا بسیار می‌درخشند. چرا؟ معرفتش نسبت به او، نوع نگاهش و ادبش و محو شدنش نسبت به حجت خدا فرق داره. محو شدنش اصلا یک جور دیگه که بعضیا اتفاقا اینو گفتن یه رمزی است، هر کی میخواد به ابا عبدالله نزدیک بشه بیشتر محو بشه، ببینه میشه یا نمیشه. محو بشه، حالا توضیح داره محو شد، ولی این قاعده است. یعنی چی؟ روح عملتو درست کن. قرآن کریم ادبیات احسن و عملا رو آورده. احسن و عملا هم امام صادق توضیح داده برمیگرده به نیت صادقه، اون روح عمل، اون باطن عمل که سرریز میکنه در عمل. این رو یه اجازه بده یه توضیحی بدم، میبینم وقت زیاد نداریم، یه کمی این توضیح بدم پایان عرضم، ان شاءالله هفته بعد باید نتیجه بگیریم. خب این چه ربطی به بحث سلوک اجتماعی داره عرض میکنم. الان بذار این باشه، میخوام اول اندیشه درست بشه. ببینید ما هر عملی که انجام میدیم اول در درون دل تصمیمی میگیریم، انجام میدیم و این تصمیم پشتوانه هایی داره که ما رو به تصمیم کشانده. یعنی اصلا انسان در هر عملی که انجام میده از باطن خودشو میاره در ظاهر. یادتون باشه، یعنی مثلا من میگم خب این کار خوبه، مثلا مسجد رفتن خوبه، من میتونم اونجا خب به خدا نزدیک بشم، پس میرم. اینو داره در نظر میگیره، بعد میگه خب من میرم مسجد، بعد تصمیم میگیره، بعد حرکت کردن اینجوری نیست که اول حرکت باشه، پشتوانه‌های پیشین داره. یعنی ابتداءً اون چیزی که در ما میذاره اول از اینجا شروع میشه میاد پایین. اصلا انسان موجود شعوری ارادی است، یعنی با شعور و اراده ای که داره بعد کار رو انجام میده و این یعنی پشتوانه‌های پیشتر. حالا اون پشتوانه‌های پیشتر گاهی دغدغه‌هایی توش مطرحه، گاهی دغدغه‌هایی نیست. ما گاهی مثال رو برای دوستان میزدیم تو بحث‌های درسی، گفتیم بعضیا میگم ما میخوام بریم درس، حالا چرا؟ روحیه‌مون عوض بشه. خود درس داره میخونه ولی روحیه‌اش عوض بشه. این یه چیزه. یکی میگه نه من مشتاق درسم، مثلا تشنه درسم. ما یه درسی بود تو قم، برخی از دوستان میگفتن اون موقعی که خیلی هم به اصطلاح وقت خاصی هم بود، ایشون میگفت که من حاضرم برای هر جلسهش، حالا من با زبان امروزی میخوام اون بیانشون، برای هر جلسهش به صورت جدی اگه پول می‌داشتم میلیون‌ها تومان، حالا من بگم میلیارد میترسم که توهم بشه که این دیگه هیچ کسی نمی‌کنه، ولی می‌کنه. ادعی هستن اگه من پول می‌داشتم برای هر جلسهش میلیون‌ها تومان میدم. اینقدر تشنه بود. یعنی اصلا احساس می‌کرد یه روز از درس استاد از جان از دستش در رفته، اینقدر تشنه بود. خب یکی اینجوری درس می‌خونه، یکی دیگه هم چی که حالا بریم یه روحیه عوض کنیم، حالا درس هم می‌ریم یه روحیه عوض می‌کنیم. این درست اول تصمیم اونجا گرفته میشه، بعد تو خود عمل ریخته میشه. بله اون تصمیماتی که میگیریم حتی در شکل عمل هم گاهی اثر داره، حتی شکل درس خوندنش، مثلا این شخصی که مثال زدم اثر داره، ولی در این حال یادتون باشه از اینجا شروع میشه تا از باطن به سمت بیرون نیاد نمیشه. تا اینو میگید مهمتره در مسئله عمل کجاست؟ از باطن اونجا و چه رنگی میزنی، به چی میخوای، اونی که شکل میده. لذا معیار برتری عمل، ظاهر عمل هر دو رفتن درس دارن، هر دو هم رفتن دارن درس میخونن، ولی یکی میگه بابا من میخوام یکم روحیه‌ام عوض بشه، زیاد خونه نباید باشم. یکی میگه نه من باید درس بخونم، مشتاقم. همین حرفو گفتید همه جا، تو عبادت میتونید پیاده کنید، تو اقدام اجتماعی همه جا میتونید. اصلا بحثم الان این نیست، همون نکته رو یاد بگیریم. اینو ما میگیم روح عمل. چرا؟ چون عمل از اینجا شروع میشه، خودشو میاره پایین.
این باطن عمل از اینجا شروع میشه خودشو میاره پایین و این هر رنگی میخوره عمل رو رنگ میزنه، عمل با او تعین پیدا میکنه. لذا من فقط میخوام این نکته رو میخوام به اون فضا رو روشن بشه. آسمانیان میدونید به ما چجوری نگاه میکنن تو عملمون؟ ملائکه آسمانیان بخوام به ما نگاه کنن چجوری نگاه میکنن؟ ما که نگاه میکنیم میگیم اینا عجب عملیه اینا، ولی اونور اگه بخوام نگاه کنم میدونید چجوری نگاه میکنن آسمانیان؟ باطن رو نگاه میکنن بعد عمل رو میبینن، بر اساس اون میگن این خیلی خوبه اون خیلی بده، یا این خوبه این خوبتره. چرا اینجوریه؟ چون اصلش از اونجاست. یادتون باشه از باطن باید به سمت ظاهر بره. اینه کسی بفهمه همیشه مداقه داره در عملش از درون. چقدر باید مواظب باشم وسواس ایجاد نشه. از این بحثایی که بعضیا میکنن من خیلی معتقد نیستم. ما انقدر عمل میکنیم تا شفاف کنیم اون درون خودمون رو، تا اون نیتمون رو، تا اینا اشکال نداره، اصلا بحث اون نیست، اون باید انجام بشه. یعنی ما آهسته آهسته از اول بگی من که نشد خوب، من نتونستم نیت، بابا نیت خوبم نکردی شروع کن و همون دوست داری انجام بدی. بنده خدایی بود این کار رو انجام میداد نشد، گفت خدایا من دوست داشتم اون بشه نشد، همینو بگیر کافی. دوست داشتم اون گونه که تو دوست داری انجام بدم نشد، خواستم اون گونه بکنم نشد، ولی چی؟ از باطن. این دغدغه رو شما بیارید در درون خودتون خیلی از مسائل حل میشه. فقط یادتون باشه این دغدغه به صورت وسواس در نیاد، به صورت کار عاقلانه. بچه این راه میره دیدید چجوری راه میره؟ تصمیم میگه راه بره، یک بلند میشه 2 قدم میره میفته، همین اول، بعد راه میفته باز 4 قدم میره میفته، ولی کم کم یاد میگیره. ما هم همینجوری تجربه کنیم از درون به سمت بیرون همین کار رو انجام بدید، یعنی پی در پی انجام بدید، بعد از مدتی نتیجهش رو میبینید. یعنی میبینید عملتون رو با این دغدغه ها. اون تعبیری که امام صادق کردن من این رو چند بار دوست دارم همیشه بگم در ذهن ما باشه. مؤمن همان گونه که 2 چشم در بیرون داره 2 چشم در درون هم داره. به درون خودش هم نگاه کنیم به درون و روح عمل رو هم توجه کنیم و اندکی میشه تصحیح کرد بکنیم. چرا؟ اون است که عمل رو خیلی بالا میبره، نه سطح عمل و اکثر و عملا، بلکه چی؟ احسن و عملا، با اون تعبیر امام صادق. اینو که عرض کردم پایه بحث. حالا ما باید بعدا نتیجه بگیریم در جلسه بعد. فقط یه اشاره میکنم چون میبینم دیگه وقت ندارم، یه اشاره میکنم دیگه پایان عرایض بنده باشه. خب این بحث چه ربطی به بحث ما داره؟ بعدا عرض میکنیم. تمام آنچه که به عنوان اقدام اجتماعی میشناسیم به چی میتواند فضای سلوکی پیدا کنه؟ به چی؟ به اون روح عملی که توش اشباع میکنه، که حالا من باید جلسه بعد بگم روح عملی که اگر کسی اشباع کرد اقدام اجتماعی کرده ولی سلوک کرده، اینو باید درست کنه. چرا؟ چون معیار اون روح عمله. مهم اینه چه چیزی رو اشباع کنیم تا بشود سلوک. یعنی به تعبیر دیگه در این بحثی که عمل کردم، این عمل فرقی نداره عمل فردی باشه، عمل اجتماعی باشه، اقدام به اصطلاح اجتماعی باشه، اقدام فردی باشه، در درون باشه، در بیرون باشه، فقط عمل باشه. هر عملی خاصیتش اینه. تا اینو گفتید؟ حالا فقط باید یه رمز دیگه اضافه کرد. چون این چیزی اگر روح عمل باعث میشه عمل رو برتر میکنه و روح عمل مهمه. حالا سوال، همه اعمال ما با چه رنگی میتواند سلوک بشد؟ حتی اقدام اجتماعی. انشاءالله اینو میگیم در جلسه بعد باید نتیجه بگیریم این 3 تا بنیاد به هم چه ربطی دارن، این 3 بنیادی که گفتیم، 3 مبنایی که گفتیم چه ربطی دارن، بعد از اون بریم بنیادهای نظری رو اشاره کنیم. به همین مقدار اکتفا میکنم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.